دوستان عزیز سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. دوستان در ویدیوی قبلی ما به ورژن های مختلف مدیریت پروژه و رویکردهاش اشاره کردیم. امروز نمیخوام در مورد حوزه های مدیریتی و تغییرات ورژن های مختلف مدیریت پروژه صحبت کنیم. میخوام از یه نگاه دیگه این تغییرات رو بررسی کنیم و دیدمون رو بازتر کنیم. امروز میخوایم به چرخه حیات پروژه و همینطور به محدوده کار بپردازیم. ما یک بار گفتیم که ورژن قبلی مدیریت پروژه تغییر کرد چون فرض میکرد که همه چیز قابل پیش بینی هستش و این ضعف اون بود. مسئله ضعف نیستش، مسئله اینه که ما برای پروژه های مختلف محدوده کاری مختلفی داریم. بذارین از اولین و راحت ترین شروع بکنیم. وقتی همه چیز قابل پیش بینی هستش، ما پروژه‌ای رو داریم انجام میدیم که محدوده کاریش کاملا مشخصه، از ابتدا تا آخر کار مشخص شده و ما میتونیم یک بار برنامه‌ریزی بکنیم برای کل پروژه. در این روش ما میتونیم از روش پیش بینی و یا روش آبشاری یا همون سنتی استفاده بکنیم. یعنی همه چیز مشخصه، براش برنامه‌ریزی میکنیم چون نیازمندی ها رو میدونیم و بعد وارد اجرا میشیم. ما همونطور که گفتیم فاز شروع داریم، برنامه‌ریزی داریم، اجرا، کنترل و فاز بستن پروژه. در این روش همه چیز مشخصه، محدوده کار رو میدونیم، بنابراین میتونیم که از این روش استفاده بکنیم و یک بار برنامه‌ریزی بکنیم برای کل پروژه با کمی تغییرات. بنابراین کار رو شروع میکنیم، براش برنامه‌ریزی میکنیم، اجرا، کنترل و کلوزینگ و میتونیم از روشی استفاده بکنیم که در اون همه چیز قابل پیش بینی هست یا روش آبشاری. یک فاز تموم میشه، ما وارد فاز بعدی میشیم. دوستان عزیز، روش دیگه یا الگوی کاری دیگه که ما برای پروژه در نظر میگیریم وقتیه که محدوده کار مشخصه اما زمان و بودجه نهایی نشده. ما از روش تکرار استفاده میکنیم، یعنی دوباره ما فاز شروع داریم، فاز تحویل یا کلوزینگ رو داریم، اما برای برنامه‌ریزی، اجرا و کنترل این چرخه تکرار میشه. یعنی ما برنامه‌ریزی میکنیم، اجرا داریم، کنترل میکنیم و بازخوردهایی که از کنترل میگیریم، چه توسط تیم خودمون چه مشتری و یا کارفرما، رو دوباره وارد برنامه‌ریزی میکنیم و این چرخه رو انجام میدیم تا محصولمون تموم بشه و اون چیزی که نهایی دلمون میخواد رو به دست بیاریم. یعنی این چرخه تکرار میشه تا محصول نهایی طبق اسکوپ کاریمون و محدوده کاریمون به دست بیاد. رویکرد دیگه‌ای که داریم رویکرد افزایشی هستش. این روش به این صورته که ما فاز ابتدا تا انتها رو انجام میدیم، یعنی شروع، برنامه‌ریزی، اجرا، کنترل و بستن پروژه رو داریم. یک فاز رو انجام میدیم، تحویل مشتری میدیم و وارد فاز بعدی میشیم. یعنی محصول هر دوره، هر فاز قابل استفاده هستش. این کار رو انجام میدیم تا سرعت تولید کار رو بالا ببریم و رضایت بیشتری از مشتری داشته باشیم. بنابراین کار رو فاز به فاز یا تیکه تیکه تحویل مشتری میدیم تا از زمان بهترین استفاده رو ببرید. دوستان عزیز، روش دیگه روش اجایل یا چابک هستش که بسیار قابل توجه مدیران هستش. یعنی تحویل های مکرر و کوچیک بر اساس رضایت مشتری تا زمانی که رضایت کامل مشتری حاصل بشه. در این روش ما دوباره شروع و پایان رو داریم، اما برنامه‌ریزی، اجرا و کنترل مدام تکرار میشه تا رضایت کامل حاصل بشه. دوستان، ما نمیتونیم بگیم کدوم روش بهتر هستش، روش چابک یا روش تکراری یا روش قابل پیش بینی و آبشاری. با توجه به شرایط هزینه، زمان و مخصوصاً محدوده کاری ما یکی از این روش‌ها رو انتخاب می‌کنیم و رویکردمون رو نسبت به اون پروژه می‌دونیم. بنابراین ما باید با همشون آشنایی داشته باشیم با توجه به اسکوپ کاریمون که کاملاً مشخصه یا نیست، یا شرایط تحویل پروژه و درخواست کارفرمای اصلی و مشتری. ما یکی از اینها رو انتخاب میکنیم. ممکنه یکیش رو انتخاب بکنیم، یک الگو رو یا ترکیبی از این الگوها رو. دوستان، این مبحث
گسترده و یکم پیچیده هستش. بنابراین من توسط اسلایدها سعی میکنم حتما یک ویدیو برای روش‌های مختلف براتون ضبط بکنم و هدف این بود که بدونیم برای محدوده کاری مختلف ما روش‌های مختلفی رو میتونیم انتخاب بکنیم و روش درست یا غلط نداریم. باید بهترین روش رو با توجه به شرایط پروژه انتخاب بکنیم. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. خیلی زود میبینمتون.